اینم به صورت چیپسی بخوریم. سلام دوستان من، امروز میخوام براتون یه شامی خیلی خوشمزه درست کنم، نه با مرغ نه با گوشت، با ماهی، اونم ماهی کیلکا که ما بهش میگیم کیلکا شامی. اگه دوست دارید این شامی خوشمزه رو یاد بگیرید تا آخر این ویدیو با من باشید. اول کیلکاتون رو داخل آب جوش قرار بدید به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت تا بتونیم گوشتش رو راحت جدا کنیم. به این صورت راحت گوشتش جدا میشه. داخل ظرفتون هم اگه آب داشته باشه اونو خارج کنید. بعد گوشتا رو داخل غذاساز میریزیم. سیب زمینی، یه پیاز کوچیک، کمی هم جعفری و گشنیز، زردچوبه، فلفل و نمک. خوب آماده شده. داخل تابه میریزیم و سرخشون. بعد از 3-4 دقیقه میتونید برشون. بقیه کیلکا هم میتونید راحت سرخشون کنید. خوب که چیپسی بشه. غذاتون آماده شد. خب دوستان من، کیلکا شامیمون آماده است. با بقیه کیلکا هم میتونید همچنین کاملا سرخ کنید که چیپسی بشه.